دراگو برای اولین بار در سال 2016 فعالیت خودش رو در تولید کیبوردهای مکانیکال شروع کرد و از همان ابتدا از سویچ‌های برند چریمیکس استفاده می‌کرد و تاکنون هم استفاده کردن از این سویچ‌ها ادامه داشته. و امروز با هم کیبورد مکانیکال دراگو مدل K320 رو بررسی می‌کنیم. همراه من باشیم با ادامه این ویدیو بررسی. خوشحالم می‌کنین قبل از اینکه بریم سراغ ادامه این ویدیو بررسی کانال من رو سابسکرایب داشته باشین تا ویدیوهای بررسی بهتر و بیشتری رو در کانال یوتیوب من تماشا کنید. کیبوردی که امروز بررسی می‌کنیم کیبورد دراگو مدل K320 یوکا هست. اول از یوکا شروع می‌کنم که به چه معنی هست. کیبوردهای یوکا به سفارش کشورهای اروپایی ساخته میشن و دو تا قابلیت خاص دارن. اول اینکه شیفت سمت چپ اونها نسبت به کیبوردهای عادی کوچکتر هست و دوم اینکه کلید اینتر اونها المانن هست. فقط همین تفاوت‌های ریز رو دارن و تفاوت زیاد آنچنان بزرگی هم نیست که بخوایم خودمون رو درگیر این موضوع بکنیم. از بخش طراحی این کیبورد شروع می‌کنم که یک طراحی خیلی زیبا داره. بدنه اون کاملا از پلاستیک هست ولی اصلا حس چیپ بودن رو بهتون نمیده و واقعا کیفیت ساخت خیلی بالایی داره به نظر من این کیبورد. در حالی که بدنه اون از پلاستیک هست، کلیدهایی هم که ساخته شده از پلاستیک مات هست و روی اونها حروف به صورت چاپ سابلیمیشن هستن. و توجه داشته باشین کیبورد هم از نورهای RGB هم پشتیبانی نمیکنه و این کیبوردی میشه گفت مینیمال محسوب میشه. شما دارین دو تا کلید با رنگ‌های نارنجی هم مشاهده میکنین. توجه داشته باشین، نگران نباشین. اگر از این رنگ‌ها خوشتون نمیاد، داخل جعبه هم کلید اگزیت و هم کلید اینتر با رنگ توسی قرار داده شده بود که به راحتی میتونین خودتون عوضش بکنید. و نکته دیگه هم راجع به طراحی کیبورد بگم، یک کیبورد 80% هست. یعنی ما نامپد و کلیدهای مولتی مدیا رو روی این کیبورد نداریم و با کلیدهای دیگه تلفیق شدن و میتونید به راحتی ازش استفاده بکنید. بخش بعدی اون میرسیم به سویچ های اون که یک بخش فوق العاده است در مورد این کیبورد. سویچ های برند چریمیکس، احتمالاً دیگه چریمیکس رو همتون بشناسین، یکی از بهترین شرکت های تولید کننده سویچ های کیبورد های مکانیکال. حالا شما میتونید این کیبورد رو اگر از سایت آمازون مثلا امارا سفارش بدین با رنگ های مختلف سویچ مثل براون و بلک و وایت و اینا سفارش بدین. محصولی که من سفارش دادم و به دستم رسید سویچ سفید هست که صداش هم واقعا عالیه. یه لحظه به صداش گوش بدین. این صداش فوق العاده است و به راحتی میتونین اگر تایپیست هم باشین ازش استفاده بکنید و لذت ببرین. نگفتم داخل جعبه محصول چی هست چون که واقعا یه جعبه پرباری رو داشت. علاوه بر خود کیبورد دو تا کابل قرار داشت. یک کابل دو سر تایپ سی که میتونین برای مادربرد هایی که از کابل تایپ سی پشتیبانی میکنن یا لپتاپ هایی که از تایپ سی پشتیبانی میکنن به راحتی ازش استفاده کنید. دومین کابل هم یک کابل تایپ سی به یو اس بی A بود که به راحتی میتونید برای کامپیوتر، گوشی‌های موبایل یا حتی دیوایس‌های مختلف ازش استفاده بکنید. علاوه بر اینها یه دونه کیک‌اپ هم قرار داده شده بود که به راحتی بتونید سویچ‌های کیبوردهای بیرون بیارید یا کار تمیزکاریشو انجام بدین. این هم یه نکته مثبت بود. یه محصول دیگه هم که داخل جعبه بود یه دونه حالت زیرماگی بود که با لوگوی دراگو روی اون چاپ شده بود که به راحتی میتونید روی میز کارتون قرار بدید و ازش استفاده بکنید. حالا که گفتم چه کابلای داخل جعبه قرار داشت این رو هم اضافه کنم که کابلی که این کیبورد پشتیبانی میکنه یو اس بی تایپ سی است. یه نکته مثبت که در بخش طراحی فراموش کردم به اون اشاره بکنم حالت تنظیم ارتفاع دو حالته اون هست. در دو حالت میتونید ارتفاع اون رو تنظیم بکنین که یه نکته واقعا مثبت به حساب میاد. یعنی توی هر حالتی که بخواید میتونید ازش استفاده بکنید. در پشت کیبورد هم احتمالاً یه سری شیارها دارین مشاهده میکنید داخل دوربین، نمیدونم معلومه یا نه. این شیارها برای این قرار داده شده بودن که بتونید کابل رو به راحتی کاستوم بکنید. هر جا که خواستین کابل رو خودتون رد بکنین تا کابل زیاد داخل دست و پا نباشه و بتونید ازش استفاده بکنید. زیر کیبورد هم اسکوپ های تهیه شده تا روی سطح هایی که قرار میدین لغزش ایجاد نکنه و به راحتی قرار بگیره. فکر نمی کنم نکته دیگه راجع به این کیبورد خفن باقی مونده باشه. به نظر من در اینجا قیمت 9 میلیون تومان اگر دنبال یک کیبورد مکانیکال و در این حال مینیمال هستین نه کیبورد RGB این کیبورد رو بهتون پیشنهاد میدم و میتونید از وبسایت هایی که از آمازون هم خرید میکنن مثل وبسایت بست استار این کیبورد رو از آمازون سفارش بدین و در به منزلتون در ایران تحویل بگیرین. به نظر من ارزش خرید داره و بهتون پیشنهاد میکنم اگر دنبال کیبورد مینیمال هستین حتما تهیه‌اش کنین. ممنونم که تا پایان این ویدیو بررسی همراه من بودید.